به نام خداوند جان و خرد. فریدون و مردمانش چشم به راه ایرج بودند تا آنکه با سوارانی با روی زرد و اندوهناک همراه با تابوت زرینی که سر ایرج را در خود داشت روبرو گشتند. فریدون و مردمانش به سوگواری ایرج نشستند تا روز کینخواهی فرا رسد. ماه آفرید که از ایرج دختری را در خود می پرورید، او را زاد و پرورش داد و وی را به همسری پشنگ درآورد. از آن دو پسری منوچهرناک پدید آمد که در میدان جنگاوری پرورش یافت. پهلوانان و سپاهیان بر منوچهر گرد آمدند و با او پیمان همراهی در خونخواهی ایرج بستند. فریدون نهاده دو دیده به راه، سپاه و کلاه آرزومند شاه. فریدون و سپاهیانش چشم به راه بازگشت ایرج بودند و از آن جایی که از آنچه بر ایرج گذشته بود ناآگاه بودند، تهی پیروزه با تاجی گوهرنشان و ساز و شراب و نوازندگان برای او آماده کرده بودند. آنان کوی و برزنها را زیور بستند و از درگاه فریدون طبل و دهل و پیل به پیشواز ایرج فرستادند. به زین اندرون بود شاه و سپاه، یکی جرد چیره برآمد ز راه. فریدون و سپاهیانش سوار بر اسب چشم به راه بودند که ناگاه از پس گردی تیره سواری دردمند و اندوهناک پدیدار شد. سوار سوگوار با تابوت زرینی که سر ایرج را در آغوش و پرنیانی خویش گرفته بود، با روی زرد دلیرانه زار و نالان به سوی فریدون رفت. ابا نال و آه و با روی زرد به پیش فریدون شدن شوخ مرد. چون آنان ناباورانه سر تابوت را برداشتند، سر ایرج از ورای پرنیان دیده شد. پس فریدون از اسب فرو افتاد، به سپاهیانش در سوی ایرج جامه چاک نمودند. بیفتاد ز اسب فریدون به خاک، سپه سر به سر جامه کردند چاک. فریدون و سپاهیانش اندوهناک از دیدن سر بریده ایرج با پرچم پاره و سرنگون پیاده به شهر بازگشتند. پیاده سپهبد پیاده سپاه پر از خواب سر برگرفتند راه.
آری روزگاران همواره چنین بوده که چون روی خوش خود را آشکار نماید نابودمان می سازد. پس اگر می خواهی روزگار به تو مهر نماید بدو دشمنی نما نه مهر. یکی پند گویم تو را من درست، دل از مهر گیتی بباید شست. شاه گریان و سپاهیانش روی به باب ایرج که روزی بزمگاه و جای شادخواری ایرج بود نمودند. فریدون سر بریده شاهزاده جوان را در آغوش کشید و به تخت پادشاهی و تاجی که دیگر در خور سر او نبود نگریست. همان حوض شاهان و سرو سهی، درخت گلفشان و بید و بیی. چون فریدون بزمگاه را پوشید از غبار رم یافت، پس آن بزمگاه باغ و کاخ را به نشانه سوگواری به آتش کشید و کمربند خونخواهی ایرج را بر کمر بست. او سر بریده ایرج را در آغوش کشید و رو به آفریدگاه کرد و گفت: ای دادار دادگر، به سر به خنجر بریده‌ای که تنش را درندگان خورده اند بنگر. پروردگارا، دل آن دو ستمگر را به سوزی بسوزان که درندگان بر آنان دل بسوزانند. کردگارا، از تو میخواهم تا هنگامی زنده باشم که از ایرج فرزندی زاده شود که به خونخواهی پدرش برخیزد. فریدون بدین زاری چندان گریست که گویی از اشکهایش گیاه خواهد رویید. بر این گونه بگریست چندان به زار، همی تا گیا رستشان در کنار. سراسر کشور با دیدگانی پر آب و جامه‌ای تیره به سوگواری نشستند و روزهای بسیاری را بدین گونه سپری نمودند. چه مایه چنین روز بگذاشتند، همه زندگی مرگ پنداشتند. ایرج اما کنیز ماهروی ماه آفرید نامی داشت که بسیار به او مهر می‌ورزید. ماه آفرید از ایرج فرزندی در خود می‌پرورید. دل فریدون از این رخداد سرشار از امید شد.
ازم خوب رخ شد دلش پر امید، به کین پسر داد دل را نوید. از ماه آفرید دختری زاده شد، پرستاران بسیاری او را پروردند و چون پرورده و بزرگ شد همچون پدرش ایرج می نمود. چون هنگام شویش فرا رسید او را به همسری پشنگ درآوردند تا اینکه پسری شایسته تاج و تخت از او زاده شد. چون آن نوزاد را نزد فریدون بردند، موبد بدو گفت اکنون با دیدن او که به ایرج میماند دلشاد دار. جهان بخش را لب پر از خنده شد، تو گفتی مگر ایرجش زنده شد. فریدون از آمدن او شاد گشت و پروردگار دیدگانش را بدین شادی و امید دوباره بینا و روشن داشت. فریدون نام او را منوچهر گذاشت و او را در ناز و آسایش پرورد و بدو آیین جنگاوری آموخت و چون بر کارها آگاه گشت سپاهیانش هماوا و همراهش گشتند. چو چشم و دل پادشاه باز شد، سپه نیز با او هم آواز شد. فریدون نیز بدو تخت زرین، گرز گران، تاج پیروزه‌ای پادشاهان، پرده سرای دیبای 7 رنگ، اسبان تازی و زره رومی و کلاهخود بخشیده، در گنجینه های خویش را بر او گشود. کلید در گنج آراسته، به گنجور او داد با خواسته. فریدون سپاهیانش را فرا خواند تا برای خونخواهی ایرج با منوچهر همراه و هماوا گردند. او پهلوانانی همچون قارن کاوگان، شیروی و آوگان را به سرداری سپاهیانش برگزید. آنان با دلی پر از خونخواهی نزد منوچهر رفتند و همراهش شدند. چه شد ساخته کار لشکر همه، برآمد سر شهریار از رمه.